سلام به شما شنونده عزیز. امروز یه بررسی متفاوت داریم. نگاهی به قسمت اول برنامه ریستارت از سید محمد حسینی و دیدگاه خاصش درباره دانش و هستی. سلام. بله، یه دیدگاه واقعاً منحصر به فرد. موضوع اصلیش هم عرفان هستش. این منبع میگه عرفان یه چیز ضروریه برای همه. خب اما معتقده که هزاران ساله که اشتباه فهمیده شده. دقیقاً. میخوایم ببینیم این برنامه عرفان رو چی تعریف میکنه و مهمتر از اون چی نمیدونه. درسته. استدلال اصلی برنامه اینه که بشر کلا مسیر رو اشتباه رفته. یعنی به جای اینکه به خود عرفان بپردازه، چسبیده به قول این منبع فرعیات مثل علم و دین که عمدتاً هم با شعر عرفا استدلالش رو پیش میبره. بله، مولوی، عطار، سنایی و بقیه. خیلی خوب، بیایم بازش کنیم یکم. پس طبق این دیدگاه عرفان فقط اون تصوفی که ما میشناسیم نیست. نه اصلاً. میگه کل واقعیته، کل هستی. که تازه ما فقط یه بخش کوچیک شاید 15% رو با علم شناختیم. و اون 85% دیگه چیه؟ اون ناشناخته است؟ همون بخش ناشناخته است که اصل عرفان به اون میپردازه. یعنی علم و حتی دین فقط زیر مجموعه های کوچیکی توی دل عرفان هستن. جالبه. نکته شگفت‌انگیزترش اینجاست که میگه کلید فهمیدن این واقعیت بزرگ درک یه مفهومی به اسم. اسم یعنی چی؟ میگه این همون چیزیه که افلاطون، مولوی، عطار و بقیه قرنها روش بحث کردن. ربطش میده به اون سوال اساسی از کجا آمدنم بهره چه بود. فهمیدن این اسم در واقع جوهر عرفانه طبق این دیدگاه. خب حالا میرسیم به بخش چالش برانگیزش. منبع خیلی رک و پوسته کنده میگه شما نمیتونی با روش‌های عادی به عرفان برسی. بله. نه با علم، نه با سواد دانشگاهی، نه با خوندن کلی کتاب. دقیقاً. یه تشبیه جالبی هم داره. میگه مثل اینه که بخوای با ماشین سواری بری کره ماه. آها. وسیلت اشتباهه. باید کلاً یه چیز دیگه باشه. و بحث برانگیزتر از اون این ادعاست که نه دینداری مرسوم که بهش میگه دین و نه حتی بیدینی که بهش میگه کفر هیچ کدوم به عرفان نمیرسونن. یعنی هم دین هم بیدینی مانع هستن؟ ظاهراً بله. از سنایی و عطار نقل میکنه که انگار این دوتا رو در یه سطح میذارن. حتی یه جا از سنایی میگه دستگاه کفر بیش از مایه ایمان شمر. یعنی کفر رو شاید مانع راحت تری میدونه حتی. عجیبه. خب اون شعر عطار چی؟ لب دریا همه کفر است و دریا جمله دین داری، ولیک گوهر دریا ورای کفر و دین باشد. این یعنی چی؟ طبق تفسیری که این منبع ارائه میده، یعنی هم دینداری ظاهری و هم انکارش هر دوتاشون توی محدوده عقل گیر کردن. اما عرفان یا اون چیزی که عطار بهش عشق میگه اساساً فراتر از این دسته‌بندی های عقلیه. پس هر دو میتونن مثل یه دیوار باشن؟ دقیقاً. خود عطار طبق همین نقل قول میگه اینها مثل سد اسکندر هستن، جلوی راه رو گرفتن. چه کفر، چه دین، چه شک، چه یقین. همه اینها رو محصول عقل میدونه که مانع رسیدن به اون گوهر یا حقیقت اصلی هن. خب پس اگه کتاب، علم، دین، حتی کفر اینا راهش نیستن، چی راهه؟ کجا رو باید نگاه کرد؟ اینجا منبع خیلی قاطع میگه بصیرت واقعی فقط و فقط از طریق یه عده خیلی محدود به دست میاد. اسم میبره: مولوی، عطار، سنایی، حافظ، حتی سقراط و افلاطون. فقط همینا؟ بله. ادعاش اینه که 99.9% بقیه نوشته ها و حرفا فقط حواس پرتیه. باید بذاریشون کنار. اصل کار فهمیدن دیدگاه این چند نفر خاصه، نه اینکه فقط اطلاعات جمع کنی. چون معتقد کلید اون اسم دست اینها بوده. همینطوره. بسیار خوب. پس اگه بخوایم یه جمع‌بندی کنیم، این دیدگاه میگه عرفان خود واقعیته و راه رسیدن بهش نه علم و منطقه، نه دین و بیدینی، بلکه یه مسیر کاملا متفاوته. مسیری که فقط چند نفر عارف بزرگ نشونش دادن. و این نگاه خب جایگاه علم و دین رو به عنوان هدف نهایی شناخت خیلی جدی به چالش میکشه. دقیقاً. پیام اصلیش به نظر یه جور فراخوان برای ریستارت یا بازنگری کامله. بازنگری توی روشی که ما به دانش و خودشناسی نگاه میکنیم.
میگه باید از مرزهای عقل و دسته‌بندیایی مثل مذهبی و بیدین رد شد. جالبه که میگه غفلت از عرفان باعث شده بشر هی عصای تکنولوژیک بسازه. آره، میگه کامپیوتر و هواپیما و اینا مثل عصا میمونه، چون اون توانایی‌های ذاتی انسان که با عرفان فعال میشده فراموش شده. اگه اونا فعال بود شاید اصلا نیازی به این عصاها نبود. خب این بحث خیلی جای فکر داره و یک سوال نهایی شاید برای شنونده ها. بر اساس حرفای این منبع، اگه ابزارهای معمول ما یعنی علم، منطق، کتاب برای فهمیدن این واقعیت عمیق‌تر کافی نیستن، اون وسیله نقلیه یا اون توانایی درونی که لازمه چی میتونه باشه و اصلا چطوری میشه شروع کرد به پیدا کردن یا ساختنش؟ سوال بسیار خوبیه برای فکر کردن.